به نام خدا. مسعود صحرانورد هستم از گروه صنعتی آرت المنت قم. امروز میخوام چند تا مطلب در مورد ترموکوبل های کلگیدار صنعتی، کاربورد هاش، کارکردها و ویژگی هاش، چند تا مطلب خدمتتون ارائه. ترموکوبل های کلگیدار یکی از اجزای اساسی در صنایع مختلف هستند که برای اندازه‌گیری دقیق دما در محیط‌های صنعتی سخت طراحی شده. این دستگاه به دلیل دوام، قابلیت اطمینان و انعطاف پذیری در انواع فرآیندهای حرارتی مورد استفاده قرار دارد. در اینجا به بررسی یه سری ویژگی‌ها و مزایاش می‌پردازیم. ترموکوبل کلاً چیه؟ ترموکوبل یک سنسور دماه که بر اساس پدیده ترموالکتریک کار میکنه. حالا ترموالکتریک یه مبحثی راجبش صحبت. این دستگاه از اتصال دو سیم غیر همجنس تشکیل میشه که در نقطه اتصال یه ولتاژ برقی تولید میکنن که با دمای محیطش رابطه داره، با دمای محیط اون ترموکوبل. ترموکوبل های کلگیدار چی هستن؟ ترموکوبل های کلگیدار نوع خاصی از ترموکوبل ها هستند که دارای یک محفظه جعبه مقاوم کلگی در بخش بالایی خود است. این کلگی معمولاً از جنس آلومینیوم یا استیل و یا مواد مقاوم به حرارت دیگه ساخته میشن و وظیفه اون محافظت از سیم‌ها و اتصال‌های ترموکوبل در برابر آسیب‌های مکانیکی، گرد و غبار و شرایط سخت محیطی است. ساختار ترموکوبل‌های کله‌ای‌دار. اولی سیم‌های ترموکوبل. سیم‌ها معمولاً از جنس مواد مقاوم به حرارت مانند نیکل کروم نوع کا یا مس کنستانتان نوع تی ساخته می شود. البته انواع دیگه هم دارن که حالا ما بیشتر بحثمون در مورد چیزایی که عمومیت داره. محفظه چیه؟ طراحی مستحکم برای مقاومت در برابر ضربه. چون ترموکوبل حساسه و معمولا سیماش ظریفه، به خاطر اینکه این سیما از توی غلاف که میاد بیرون یه جایی رو به عنوان پایگاه، به عنوان مقاومت داشته باشه، اینا رو داخل یه دونه کلگی توی یه ترمینال میبرن. دارای واشرهای آببندی برای جلوگیری از نفوذ گرد و غبار و رطوبت. چون وقتی گرد و غبار و رطوبت میبینه خاصیت اون سیم، کیفیت سنس دمای سیم میاد پایین، به خاطر این اونها رو توی محافظ میذارن، توی جعبه محافظ. یه مطلب دیگه هم هست به عنوان غلاف که میان این غلاف رو میذارن روی اون محفظه ترموکوبل که اونم آسیب نبینه، حالا یا به نوعی اگر جایی تو اسیدی، جایی در مقابل شعله حرارت مستقیم جایی آسیب نبینه. سنسور داخل یک غلاف مقاوم اغلب از جنس استیل یا اینکونس قرار دارد که از آن در برابر خوردگی و دماهای بسیار بالا محافظ است. خب ویژگی هاش چیه؟ ویژگی هاش اول مقاومت خیلی بالاه. ترموکوبل کلگیدار به دلیل طراحی محفظه‌ای و اون روکشایی که داره در برابر عوامل محیطی سخت مانند دماهای بالا، فشار و ارتعاش مقاوم است. قابلیت تعمیر و نگهداری. دسترسی به اتصالات الکتریکی در محفظه کلگی تعویض یا تعمیر سیم‌ها رو ساده میکنه برای ما، رو راحت میکنه. سازگاری با محیط‌های مختلف. این ترموکوبل‌ها در انواع محیط‌های اسیدی، قلیایی و حتی در محیط‌های دارای خطر انفجار استفاده میشه، چون دیگه آسیب نمیبینه، یا خودش دو تا سیمش یه دونه روکش داره، روی اون دوباره یه غلاف میخوره
که آسیب نمیبینه. مزایاش چیه نسبت به ترموکوبل های دیگه؟ اولیش اینه که یه حفاظت بهتری از سیم ها و اتصالات داره. حالا راجع به سیم ها بگم، بعضی از سیم های ترموکوبل ها از جنس پلاتینیومه و خیلی گرون هستش، به خاطر این سعی میکنن که ازش بهترین محافظت و استفاده داره. قابلیت استفاده در دماهای بالا بیش از 1000 درجه. نصب و نگهداری آسون به دلیل طراحی ارگونومیک کلگی. چهارم، عمر مفید طولانی تر به دلیل استفاده از مواد مقاوم و حساس. کاربردهاش چیه؟ ترموکوبل های کلگی داره به طور گسترده در صنایع مختلف استفاده میشه، یعنی در همه صنایع فرآوری، چه با حرارت، چه شعله، چه برق، چه هر حرارتی، هر نوع حرارتی کاربرد داره. مثل صنایع نفت و گاز، کنترل دما در خطوط لوله، اینا رو میذارن داخل محصول، توی روی لوله نصب میشه و دمای لوله، دمای محصول داخل لوله رو سنس میکنه. نظارت بر دمای فرایندهای پالایشگاهی. خب همونطور که میدونیم خیلی از مواد در یه دماهای خاصی واکنش نشون میدن و به مرحله کاربردی میرسن. به خاطر این دما رو میان تنظیم میکنن با سنسورهای حساس که سر اون دما اینو نگه داره. دومیش صنایع فولاد و متالورژیه، اندازه‌گیری در کوره های ذوب و فرآوری فلزات. سوم، صنایع شیمیاییه، پایش دمای واکنش های شیمیایی در شرایط محیطی سخت، محیط های اسیدی، محیط های که گازهای خورنده‌ای دارن. معمولا از این سنسورها استفاده میشه چون چیز بهتری هنوز نیومده. در نیروگاه‌های برق، نیروگاه‌های تولید برق، کنترل دمای بخار و توربین‌های بخار سنسور استفاده میشه. در صنایع غذایی، نظارت بر دمای پخت و فرآوری مواد غذایی، مخصوصا مثل کنسروجات و کمپوتجات که باید حتما تا یه دمایی برسن و اون بعد از اون دما دیگه کلا اون محصول دیگه قابل استفاده نیست، از بین میره، به دمای استریل باید برسه. جدیدترین فناوری‌ها در مورد ترموکوبل های کلگی داره. خوشبختانه با اومدن هوش مصنوعی، ترموکوبل های هوشمند ساخته شده. برخی از مدل های جدید مجهز سیستم های تشخیص خطا و قابلیت اتصال به اینترنت اشیا IoT هستند که امکان پایش و تحلیل داده ها را در زمان واقعی فراهم میکنند. البته این هوش مصنوعی نه تنها توی این سنسور کلگی داره، بلکه من یه مطلب صبح میخوندم توی حوزه پزشکی خیلی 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 کمک میکنه به تشخیص بیماری ها و پیشگیری از پیشرفت بیماری ها تو مراحل اولیه. دوم، مواد پیشرفته، استفاده از آلیاژ های خاص مانند اینکنول 718 و مواد سرامیکی برای افزایش مقاومت در برابر حرارت و خوره‌ای. طراحی های مدولار، امکان سفارشی سازی ترموکوبل ها برای نیازهای خاص صنعتی مانند طول غلاف یا نوع محفظه کلگی. خب جای کار زیاد داره ترموکوبل ها به خاطر ساختارشون، به خاطر نوع متریالی که میشه تو ساختارشون استفاده کرد. کلن جای کار و جای بازی زیاد داره.
چالش ها و راه حلایی که میشه در مورد ترموکوبل ها عنوان کرد: یک، خوردگی استفاده از مواد مقاوم مانند اینکونل یا پوشش های محافظ میتواند این مشکل را کاهش دهد. مشکل خوردگی. مشکل سایش: نصب ترموکوبل ها در غلاف های ضخیم‌تر یا استفاده از پوشش های مقاوم به سایش مفید هستند. خطاهای اندازه‌گیری: کالیبراسیون دوره‌ای و انتخاب نوع مناسب ترموکوبل میتواند این خطاها را به حداقل برساند. نتیجه گیری: ترموکوبل‌های کله‌گیردار صنعتی به عنوان یک ابزار کلیدی در فرآیندهای حساس حرارتی نقش اساسی ایفا می‌کنند. با پیشرفت‌هایی که توی فناوری ایجاد شده، این تجهیزات هوشمندتر و کاملتر شدن و توانایی ارائه داده‌های دقیق و قابل اعتماد را در محیط‌های دشوار دارند. انتخاب صحیح ترموکوبل بر اساس نیازهای صنعتی می‌تواند عملکرد سیستم‌ها را بهبود بخشد و هزینه‌های تعمیر و نگهداری رو کاهش بده. همونطور که گفتم، قبل از اینکه کوچکترین مشکلی پیش بیاد و به مرحله‌ای برسی که دستگاه ایراد پیدا کنه، خود ترموکوبل، خود سنسور ایراد پیدا کنه، شروع میکنه به ارور دادن و خطا دادن. پیشنهاد آخر ما در خرید ترموکوبل‌های کله‌گیردار به عواملی چون جنس محفظه، دمای کاری و نوع غلاف توجه کنید تا بهترین عملکرد را در تمام شرایط کاری خود داشته باشید. با سپاس و تشکر از توجه شما. خدا نگهدار.